yo'l bermaydi. Yo'l bersa o'sha پیام‌هایی که از ازبکستان می‌آیند بیشتر به زمان‌های شباهت دارند که پرزیدنت نخستین ازبکستان اسلام کریموف در سر قدرت بود. روزنامه‌نگاری بخش ازبکی BBC عبرت صفا افزود که او را به شعبه کارهای داخلی ناحیه چیلانزاری تاشکند به صحبت دعوت کردند. در این باره او در صحیفه فیسبوکی خود نوشته است: پیش از یافتن من کارمند پلیس خواهر نفقه‌خوری 68 ساله مرا که آموزگار است 2 مرتبه خلالدار کرده گفته است که به شعبه کارهای داخلی ناحیه چیلانزار بیاید. من از لندن به خواهرم زنگ زده گفتم که به آنجا نرود، گفت او. با گفته روزنامه‌نگار در 20 سال فعالیتش به حیث خبرنگاری BBC در لندن این بار اول است که با او چنین حادثه رخ می‌دهد. از همه جالب این است که من از سال 2017 در چیلانزار زندگی نمی‌کنم. ثبت نامم در سفارت ازبکستان در لندن است، گفت او. Jurnalistikaning asosiy juda bir muhim tomoni bu jamiyatda bo'layotgan kamchiliklarni ochiq ko'rsata bilish. نماینده شعبه پلیس با نام جسور از افشای نام و نسب و رتبه‌اش خودداری کرد، میگوید روزنامه‌نگار. کارمند پلیس با فرمان یک مرکزی مانیتورینگ وسایط اخباری آمد در نزد دستگاه پرزیدنتی درباره نوشته اخیر عبرت صفا در فیسبوک با بهای منفی عاید وضع در ازبکستان اشاره کرده است. خودی آن که حاکم یکی از شهرهای کشور در زمان منصب بودنش در مرکز شهر باغ را خشک کرده برای غنی گردانیدن خود دیسنیلند ساخته است. در کشورهای دموکراتی چنین کار ماجرای بزرگی سیاسی را به وجود می آورد. سری چند نفر از تن جدا می گردید. اما ازبکستان البته از روی معیارهای دیگر زندگی می کند. به این ماجرا نباید عمیق درآییم. درست؟ می نویسد روزنامه‌نگار در صحیفه خود. Mirziyoyevning davri ham mana shu axlatga o'xshab qoldi. Mana bu islohoti. O'zini aytgan gapi bilan bir xil bo'lib qoldi. Buni men emas, Kunuz ham aytayapti, nomini tilga olmay Mirziyoyevni. Ko'plab jurnalistlar, blogerlar aytayapti. روزنامه‌نگار همچنین ابراز نمود که کارمند پلیس گویا به قانون درباره بدنام کردن حکومت ازبکستان اشاره کرده است، اما عمیق‌تر درباره کدام قانون سخن می‌رود کارمند پلیس چیزی گفته نتوانست. عبرت صفا همچنین ذکر کرد که در نشریه‌اش نام کسی را ذکر نکرده است، اما درباره وضع کنونی در ازبکستان پس از اظهارات صاحبکار سابق حاکم که صاحب ماجیک سیتی میباشد مطلب را نوشته است. معلوم می شود که آنها از این مطلب قناعتمند نیستند. نمیدانم جسور چند ساله است و آیا در روزنامه‌نگاری دانش دارد یا نه، اما مرا به وطن پرست نبودن متهم کرد و فرمود که از نوشتن این گونه مطلب ها دست کشم. او اینچنین گفت که خودی او وطن دوست است. وقتی که من مصلحت پرسیدم که در کدام موضوع ها مطلب نوشته می توانم، او جواب نداد. با سوال آنکه کی به ازبکستان می آیم برای آمدنم پول چیپتر را از او درخواست کردم. این درخواست من به او معقول نآمد. حالا او نسبت من به وزارت کارهای خارجی شکایت خواهد فرستاد، نوشته است روزنامه‌نگار و اشاره کرده است که صحبت در استودیوی BBC ثبت شده است. biz patriotmiz, vatanparvarmiz, sen patriot emassan, vatanparvar emassan deb ayblar qo'ygan. Mana shu yetarlidir O'zbekistondagi diktatura rejimiga, ya'ni buning mavjudligiga. قابل ذکر است که هنگامی به قدرت رسیدن میرزیویف در ازبکستان چنین نمایان بود که روزنامه‌نگاران نشریه‌های غربی دست نارسند، زیرا رئیس جمهوری نو برای نگاه داشتن آبروی خود در غرب همچون یک رهبری روشنفکر و پیشرفته تلاش‌های زیادی کرده است. اما ظاهراً نفوذ روسیه در نیروهای امنیتی ازبکستان برتری پیدا کرده ایستاده است، زیرا این در همه سمت‌ها در فشارآوری ظاهر می‌شود و این در نوبت خود بر روزنامه‌نگاران نیز تأثیر کرده ایستاده است.